من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. توی این ویدیو میخوام به چند سوال رایج درباره متفورمین جواب بدم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببین. سوال پرسیده شده متفورمین برای چه بیماری‌های مفیده؟ غیر از درمان دیابتی‌ها که از 50 سال قبل جزء خط اول دیابتی هاست، از متفورمین برای پیشگیری از دیابت در افراد پیش دیابت استفاده میشه. پیش دیابت ها کسانی هستند که قند خونشون کمی بالا هست ولی هنوز به تعریف دیابت نرسیده و در این حال طبیعی هم نیستن. آمارها نشون داده در صورتی که این افراد سبک زندگیشون تغییر ندن، یعنی ورزش نکنن و رژیم غذایی درست نداشته باشن، 25% اینها تبدیل به دیابت میشن. اما متفورمین یکی از روش‌هاییه که احتمال دیابتی شدن رو کم میکنه. مصرف دیگه در خانم‌هایی که دچار تخمدان پولیکیستیک هستن. این خانم‌ها دچار پرمویی و سیکل‌های نامنظم هستن. متفورمین میتونه سیکل قاعده اینها رو منظم کنه و کمک قابل ملاحظه‌ای به مشکل باروری کنه. مورد دیگه برای کاهش وزن دیابتی‌هایی هست که میخوایم علاوه بر کنترل قند وزنشون رو هم کم کنیم، چون خود کاهش وزن کمک قابل ملاحظه‌ای به اینها میکنه. باید توجه داشته باشین که از متفورمین نباید برای کاهش وزن عموم مردم استفاده بشه، برای اینکه اولا زمان میبره که فوقش 2 یا 3 کیلو از وزن رو کم کنه و نه بیشتر، و این زمان هم شاید 2 سال لازم باشه. و دومی که کاهش وزن وابسته به مصرف دارو هست و به محض قطع دارو وزن به حالت قبلی برمیگرده. و مسئله دیگه این که اغلب کسانی که این دارو رو برای کاهش وزن تجویز میکنن ملاحظات دارو رو لحاظ نمیکنن. اینکه آیا این فرد جزء کسانی هست که دارو نباید براش تجویز بشه و اینکه آیا از بیمار شرح حال کاملی گرفته شده یا نه، و آیا عوارض احتمالی دارو برای بیمار بررسی شده یا نه. اینا چیزهایی هست که پزشک متخصص داخلی به خوبی میتونه ارزیابی کنه که در اغلب موارد بدون رعایت این موارد متفورمین تجویز یا استفاده میشه. یه مورد دیگه استفاده متفورمین در دیابت بارداری هست. انسولین درمان خط اول خانم‌های باردار دیابتیه و از متفورمین به عنوان یه درمان جایگزین در مواردی که مشکلاتی در مصرف انسولین وجود داره استفاده میشه. این مشکلات میتونه به هر دلیلی باشه. مثلا بعضی بیمارا هستن انسولین قبول نمیکنن که خود همین مسئله هم یه مشکلی توی جامعه هست و من یه ویدئویی در همین زمینه تهیه کردم. و بعد اینکه بیمارا بدون دلیل مشخصی میگن ما انسولین نمیخوایم، حاضرن به قرصاشون اضافه کنن ولی انسولین نزن. گاهی بیمار قبول میکنه که انسولین بزنه ولی نمیتونه درست استفاده کنه. از نظر اثر درمانی هر دوی این روش ها موثر هست. مورد دیگه مصرف متفورمین اینه که یه صحبت های الان هست که از متفورمین به عنوان یه دارویی که مانع پیری بدن میشه و ضد سرطان هست داره استفاده میشه که به نتایج خوبی هم رسیدن، ولی مکانیسمش فعلا معلوم نیست. از نظر اثر ضد سرطان در بعضی سرطان ها از جمله سرطان تخمدان اثرات خوبی از این دارو دیده شد و تونسته حجم تخمدان دچار سرطان رو کم کنه. همینطور اثرات حفاظتی قلبی و عروقی متفورمین هم دیده شده و الان مورد توجه قرار گرفته و کاربردهایی براش در نظر گرفتن که احتمالاً در آینده جنبه عمومی‌تری پیدا میکنه. سوال پرسیده شده آیا متفورمین با داروهای دیگه تداخل هم داره؟ وقتی بحث تداخل مطرح میشه یا صحبت عوارض متفورمینه و یا اینکه متفورمین روی داروهای دیگه اثر سو داشته باشه. عوارضی که برای متفورمین گزارش شده کلا زیاد نیستن. مهمترین اونها هایپوگلیسمی یا کاهش قند خونه که نسبت به بقیه داروهای دیابت کمتر هم هست. ممکنه سطح ویتامین B12 کم کنه که یه مسئله نادری هست. ممکنه اسیدوز لاکتیک بده و یا عوارض قلب و عروقی داشته باشه که اینها هم نادر. ولی اگه ایجاد بشه مهم و جدی هستن. داروهایی که با متفورمین تداخل جدی داشته باشن وجود نداره. ولی بعضی داروها در سطح متوسط ممکنه ایجاد اختلال در متفورمین کنن، مثل انسولین، فوروسماید که اسم دیگهش لازیکس هست و لووتیروکسین که برای کمکاری تیروئید استفاده میشه. مثلا اگر بیماری
متفورمین رو با انسولین با هم مصرف کنه احتمال هایپوگلیسمی به مقدار زیادی بالا. سوال پرسیدن متفورمین رو پیش از غذا بخوریم یا حین غذا یا بعد از غذا. ما معمولا متفورمین رو حین یا بعد از غذا تجویز میکنیم. بعضی پزشکان معتقدن اگه بعد از غذا خورده بشه عوارض گوارشیش کمتره، ولی هیچ وقت پیش از غذا تجویز نمیشه. کلا اکثر قرص‌های دیابت بعد از غذا باید استفاده بشن، به جز گروه سولفورها مثل گلیبنکلاماید یا گلکرازید که قبل از غذا تجویز میشن. سوال پرسیدن آیا متفورمین ریسک آلزایمر رو زیاد میکنه؟ بعضی مطالعات گفتن با مصرف متفورمین ریسک آلزایمر کم میشه، ولی مطالعاتی هم هستند که ادعا کردن با مصرف طولانی متفورمین ریسک آلزایمر زیاد میشه. ولی الان صحبت‌ها بیشتر حول و حوش مفید بودن متفورمین برای کم کردن ریسک مشکلات مزمن مغزی و دیرپیر شدن هست. سوال پرسیدن گلوکوفاژ بهتره یا متفورمین ایرانی؟ در همین زمینه یه مطالعه انجام شده و اختلافی از نظر قدرت اثر ندیدم، ولی بعضی پزشکان معتقدن عوارض گوارشی گلوکوفاژ کمتره. سوال پرسیدن متفورمین آهسته رهش چی هست و چه فرقی با متفورمین معمولی داره؟ به متفورمین آهسته رهش میگن extended release یا XR و به متفورمین معمولی میگن immediate release یا IR. extended یعنی تأثیر طولانی تری داره و پیک نداره، ولی immediate یعنی بعد از شروع اثرش یه پیک داره و اثر کوتاه‌تری از extended داره. فرم های آهسته رهش یا همین extended فرقی که با فرم های معمولی دارن اینه که هم اثرشون دوام بیشتری داره که نتیجه اون کاهش بیشتری قند خونه و همین که یه تأثیری هم در کاهش چربی خون دارن. ولی مهمترین مزیت اینها کمتر بودن عوارض گوارشیشون هست. در این داروها عوارض گوارشی خیلی کمتر هست و یا اصلا وجود نداره. میدونید که مهمترین عارضه‌ای که مصرف کنندگان متفورمین را اذیت میکنه عوارض گوارشی مثل اسهال، دلدرد، تهوع، نفخ و سوء هاضمه. قرص‌های معمولی متفورمین گاهی از نظر گوارشی خیلی بد تحمل میشن. قرص‌های آهسته رهش جذبشون اینطوریه که به آهستگی از روده ها آزاد میشن، به آهستگی در خون به جریان میافتن و در طول 24 ساعت اثر یکسانی دارن. پس این حسن بزرگ رو دارن که بیمار میتونه یک بار در شبانه روز دارو رو مصرف کنه و تاثیرش روی قند ناشتا بهتر است. اگه به نتیجه مطلوب از نظر کنترل قند نرسیم میتونیم دوز رو بالا ببریم و از یکی شروع کنیم، نتیجه نگرفتیم 2 تا کنیم و همینطور به 3 تا و نهایتاً به 4 تا برسونیم که میشه 2 گرم. نکته دیگه این که در آمریکا چند وقت پیش متوجه شدم بعضی از انواع اینها حاوی ماده سرطانزا هستند که متعاقب اون مسئله بعضی از انواع خاص آهسته رهش از بازار آمریکا جمع آوری شد. در بازار ایران هم این مسئله بررسی شده و گفتن هیچ کدوم از انواع آهسته رهشی که در بازار دارویی ما هست سرطانزا نیستن و بیماران میتونن با خیال راحت این نوع‌های آهسته رهش متفورمین رو استفاده کنن. روش استفاده این داروها بعد از شامه، چون به این ترتیب عوارض گوارشی دارو کمتره و تاثیرش روی قند ناشتا بهتره. سوالی که برای خیلی از دیابتی‌ها پیش میاد اینه که آیا مصرف متفورمین به کلیه‌ها آسیب میزنه یا خیر؟ برای خیلی از بیماران دیابتی وقتی متفورمین تجویز میکنیم از پذیرش دارو اجتناب میکنن و میگن مگه به کلیه‌ها آسیب نمیزنه؟ متفورمین الان 50 ساله که در دنیا داره استفاده میشه و پس از انسولین قدیمی ترین داروی دیابتی هاست. هنوز هم در دیابتی های نوع 2 خط اول درمان محسوب میشه. در کسانی که مشکل کلیوی داشته باشن ما اول نگاه میکنیم ببینیم سطح نارسایی کلیوی بیمار در چه حدی است. اگه از یه حد تعریف شده برای این دارو کمتر باشه از تجویز این دارو برای بیمار خودداری میکنیم که در اصطلاحات گروه پزشکی این سطح نارسایی به GFR معروفه. در منابع معتبر توصیه شده در صورتی که سطح GFR بیمار کمتر از 30 باشه دارو تجویز نشه، ولی در GFR بالاتر از 30 مجاز به تجویز دارو هست. این به این معناست که ممکنه بیمار نارسایی کلیه داشته باشه ولی به دلیل مزایای زیادی که از این دارو دیده شده لازمه در بعضی از بیماران نارسایی کلیه دارو برای بیمار تجویز بشه و مشکلی هم برای بیمار ایجاد نمیشه.
ولی اینکه میشنویم متفورمین باعث آسیب کلیه میشه مطلب درستی نیست. اصل موضوع اینه که چون بخشی از متابولیسم دارو توسط کلیه انجام میشه، در شرایطی که کلیه دچار نارسایی شده، کلیه نمیتونه عملکرد سعی خودش رو انجام بده. طبیعتا نمیتونه متابولیسم درست متفورمین رو انجام بده و به جای اون محصول نهایی متفورمین چیز دیگه ای در بدن گردش میکنه که مطلوب ما نیست و ممکنه به جای مفید بودن مضر هم باشه. اما محققین گفتن اگر GFR مریض بالای 30 باشه، اون حد مطلوب عملکرد کلیه رو داریم و نیازی به قطع دارو نیست. پس متفورمین باعث آسیب کلیه نمیشه. به جای متفورمین این قند بالاست که به کلیه آسیب میزنه. لازمه به دلیل مزایای زیادی که از متفورمین دیده شده تا حد امکان از این دارو استفاده کنیم و مشکلات همراه و یا عوارض این دارو برای بیمار مدیریت کنیم. ما وقتی انسولین رو شروع میکنیم، داروی خوراکی که در کنار انسولین ترجیح میدیم نگه داریم هم متفورمین هست. متفورمین از افزایش وزن ناشی از انسولین تا حدی جلوگیری میکنه. نوسانات قند خون رو کم میکنه و افت قند خون در کسانی که از انسولین و متفورمین استفاده میکنن نسبت به کسانی که فقط از انسولین استفاده میکنن کمتر هست و اثرات مفیدی هم متفورمین روی چربی خون داره. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.